تعامل روح و مغز. آیا آگاهی فقط محصول مغز است؟ آیا آگاهی تنها نتیجه فعالیت‌های مغزی است یا چیزی فراتر از نورون‌ها و سیناپس‌ها در کار است؟ سال‌هاست علم مدرن تلاش می‌کند آگاهی را صرفاً به مغز نسبت دهد، اما با وجود تمام پیشرفت‌ها در علوم اعصاب، هنوز یک پرسش بنیادین بی پاسخ مانده است. چرا پردازش‌های عصبی به تجربه درونی و حس بودن منجر می‌شوند؟ دیوید چادمرز این پرسش را مسئله سخت آگاهی نامید. مسئله‌ای که هیچ مدل فیزیکگرایی هنوز نتوانسته به طور کامل حلش کند. در این ویدیو دیدگاهی متفاوت مطرح می‌شود. اینکه آگاهی ویژگی ذاتی روح است و مغز نه منشأ آن، بلکه ابزار پردازش و تجلی آگاهی است. بیایید از شواهد شروع کنیم. یکی از بحث برانگیزترین حوزه‌ها تجربه‌های نزدیک به مرگ یا NDES است. افرادی که دچار ایست قلبی شده اند و فعالیت مغزی آنها به شدت کاهش یافته یا متوقف شده، تجربه‌هایی گزارش کرده اند سرشار از وضوح، آگاهی و ادراک دقیق. مطالعات دکتر سامپارنیا نشان می‌دهد برخی بیماران حتی زمانی که مغز عملاً غیر فعال بوده، توانستند رویدادهای محیط اطراف خود را به درستی توصیف کنند. اگر آگاهی فقط محصول مغز باشد، این تجربه‌ها چگونه ممکنند؟ شواهد دیگر از بیماران با آسیب‌های شدید مغزی می‌آیند. در برخی موارد، افرادی با کاهش چشمگیر حجم مغز یا آسیب‌های گسترده عصبی همچنان خودآگاهی، هویت شخصی و عملکرد شناختی قابل قبولی دارند. این موارد نشان می‌دهد خودآگاهی الزاماً به میزان ماده مغزی وابسته نیست. حتی در آزمایش‌های معروف مغز تقسیم شده، مطالعات مایکل گازانیگا نشان داد هر نیمکره مغز می‌تواند نوعی تجربه آگاهانه مستقل داشته باشد. اگر آگاهی کاملاً محصول یک شبکه عصبی واحد باشد، چگونه می‌تواند چند پاره شود؟ در این چارچوب، مغز را می‌توان نه تولید کننده آگاهی، بلکه واسط و پردازشگر آگاهی دانست. مانند یک گیرنده رادیویی. رادیو موسیقی را تولید نمی کند، بلکه امواج را دریافت و ترجمه می کند. به همین شکل، مغز می تواند آگاهی را دریافت کند، فیلتر کند و در قالب تجربه انسانی بازنمایی کند. بین فعالیت مغزی و آگاهی همبستگی وجود دارد، اما همبستگی همیشه به معنای رابطه علی نیست. از منظر فلسفی، این دیدگاه به دوگانه‌گرایی دکارتی نزدیک است، جایی که روح و بدن دو سطح متمایز از واقعیت‌اند. در مقابل، نظریه‌هایی مانند اطلاعات یکپارچه یا IIT آگاهی را حاصل پیچیدگی پردازش اطلاعات می‌دانند. اما این نظریه‌ها هنوز نمی‌توانند توضیح دهند چرا برخی سیستم‌ها آگاهند و برخی دیگر نه. پانسایکیسم آگاهی را ویژگی بنیادی جهان می‌داند، اما رابطه دقیق آن با مغز انسانی همچنان مبهم است. اگر آگاهی واقعاً پدیده‌ای غیرمادی باشد، پیامدهای آن بسیار عمیق خواهد بود. در علوم اعصاب، نگاه صرفاً مکانیکی به مغز کافی نخواهد بود. در روانشناسی، خودآگاهی و تجربه درونی دیگر فقط محصول شیمی مغز دیده نمی‌شوند. و در حوزه هوش مصنوعی، حتی پیچیده‌ترین سیستم‌ها نمی‌توانند به خودآگاهی واقعی دست یابند. زیرا آگاهی صرفاً پردازش اطلاعات نیست. شاید آگاهی مسافری است که از طریق مغز جهان مادی را تجربه می‌کند،
نه محصولی که مغز آن را ساخته باشد. این ویدیو دعوتی است به نگاهی عمیق‌تر و بین رشته‌ای به یکی از اسرارآمیزترین پدیده‌های هستی، آگاهی.